داریم درباره یک چیزی حرف میزنیم که بیشتر به خواب و خیال، یک کابوس میمونه مال 40 سال پیش. اولین میدون مینی که رفتم 15 سال بود. تو اون عملیات دسته ما به طور کل از بین رفت. دویست هزار شهید رو آمار داده، بیش از 70,000 نفرشون نوجوان و دانش آموز بودن. چکمه نظامی به اندازه پای من پیدا نشد، همه بزرگ بود. چهارده سالم بود. از کلاسی که من توش بودم 7-8 نفر بودن. از این 7-8 نفر فقط یه نفرشون برگشت، به شدت مجروح شد. عکسی دارم که فقط سرم از اندازه اسلحه بلندتره. یه دفعه دوربین صدا و سیما اومد، گفتش که بچه‌های زیر 15 سال بیان میخوام باشون مصاحبه کنم. تو واحد تقریب 10-15 نفر بود. بسم الله الرحمن الرحیم. من مهداد عزاللهی اعزامی از اصفهان و وظیفه‌ام در این گردان تخریبچیه و یک پیام برای ملت ایران دارم که این دعا کردن امام رو یادشون نره. واقعا این امام هر لحظه روحیه به ما میده. واقعا این شما مردم هستید که به ما روحیه میدید و پیام ما و به نظر من تمام رزمندگان در این جبهه این است که امام رو دعا کنن. تکبیر! الله اکبر! الله اکبر! الله اکبر! بر ضد ولایت فقیه، درود بر آیت حافظ، سلام بر شهیدان. شهریور 1359. هنوز 2 سال از انقلاب ایران نگذشته که ارتش عراق به ایران حمله می‌کند. در شرایطی که ایران به دلیل تصفیه حساب‌های انقلاب نه ارتش منسجمی دارد و نه آمادگی برای این رویارویی. ارتش عراق به سرعت در داخل خاک ایران شروع به پیشروی می‌کند. مردم ایران که همچنان در فضای انقلاب و آرمان‌های آن هستند، از تمام شهرها عازم جبهه‌ها می‌شوند. اعلام کردن که جنگ شد. داداش بزرگم همون موقع بلند شد رفت جبهه. پدرم هم میرفت و میومد. من و داداش کوچیکم صادق با بچه بودیم. از همون 13 سالگی هی من میخواستم برم جنگ، اما خب خیلی کوچیک بود. از در و دیوار جنگ میبارید. مثلا تو مدارس همه ما از صبحی که میرفتیم، از اون سرودی که سر صبحگاه میخوندیم، تو صف مدرسه میخوندیم، تا اتفاقات اجتماعی که توی کلاس ها و بین کلاس ها میافتاد، همه چیز تحت تاثیر جنگ بود. آدما قصه دوست دارن. آدما قصه دوست دارن و بچه‌ها بیشتر.
ما خودمون رو وسط قصه یافتیم. یعنی پیرمردهای ما که میرفتن جبهه خودشون رو حبیب ابن مظاهر میدیدن که کنار حسین ابن علی بود. جوانای ما خودشون رو علی اکبر میدیدن. نوجوانای ما که ماها بودیم خودمون رو قاسم ابن الحسن میدیدیم. یعنی وسط یه قصه‌ای که از کوچیکی تو روزه ها برامون تعریف کرده بودن. اگه مردامونم کشتن خودمون میریم به جبهه‌های جنگ، مثل مادر وهب میریم و میجنگیم و پیروزی به قولی اماممون نصیب ما میشه انشاءالله. من توی خانواده به شدت مذهبی به دنیا آمدم. مرتب روزه خونمون برقرار میشد قبل از انقلاب و اون اعیاد مذهبی هم کاملا پاس گذاشته میشد توی خانواده ما. نگاهمون به آقای خمینی کسی بود که داره مملکت رو از یه تباهی و سیاهی در میاره و حرفش رو اگه نگم وحی یه چیزی به اون شکل. من از این چهره‌های نورانی و بشاش شما و از این گریه‌های شوق شما احساس حقارت میکنم. حکومتی تازه برآمده بود که میگفتن حکومت نجات بخشه. کسی که در رأس این حکومت بود پیر امام سیاه محاسن سپیدی که ظاهرش هم ظاهر قدیسان و پیامبران بود و تصور این بود که یه حمله خارجی شده و حالا همه دارن از وطن و ایمان و مکتب و آرمانشون دفاع میکنن. کودکان گلبوته‌های عشقند، جهان فردا در دست‌های کوچک اینان قرار دارد که فریاد میزنند ما اهل کوفه نیستیم، امام تنها بماند. در دهه 60 ما رسانه رقیب نداشتیم. رسانه بی‌رقیب و ایدئولوژی بی‌رقیب 2 تا چیزی هستن که اگر اعتماد بهشون وجود داشته باشه کاملا میتونن فضا بسازن، رؤیا بسازن و اتفاقی رو رقم بزنن که شما به مخیلتون هم خطور نکنه. برادرای شهیدی که الان متوجه شدید اینا هنگام پیشروی به میدان مین میرسن، بعد در بین خودشون درگیری میشه که کی رو مین بره، کی زودتر بره رو مین و به اون فوز الهی، به اون هدف اصلی که در پیش دارن، به اون لقاء الله که میخوان و به فیض شهادت برسن. اینا برمیگردن عقب و مسابقه 2 میذارن ببینن کدوم یکی از برادرها زودتر رو مین میرسه و زودتر روی مین منهدم میشه که این برادرها تونستن به اون هدف اصلی خودشون مسابقه را ببرن، به لقاء الله و هدف اصلی و نهایی تمام مسلمانان برسن. شما فکر کنید اگه آدما تصوری از زندگی دارن که مثلا الان برن مدرسه، بعد برن دانشگاه، بعد آشنا بشن با دختری، پسری، زندگی رو ادامه بدن، ما چشم اندازمون شهادت بود. حسین فهمیده از مثلا امام زمان هم مهمتر بود تو مدارس. عکسش همه جا بود، پوسترش همه جا بود، شعارش همه جا بود. همه جا. خب مگه کم تاثیر میگذاره؟ نشانه‌هایی از حضور بچه‌ها در جنگ رو اگر در تلویزیون، در گزارش‌های خبری و مستندها و نمیدونم از این داستان‌ها می‌دیدم تأثیر می‌گرفتم. یه جور احساس می‌کردم که اینها خیلی شخصیت‌های متمایزی هستند، یه جور قهرمانن انگار. مثلا اصلا نمیدونستم دارم چی کار می‌کنم، فقط یادمه که خیلی دوست داشتم برم جنگ. همین. 11 سالم بود که مستند روایت فتح رو هفتگی نگاه می‌کردم. تو یکی از این قسمت‌های روایت فتح تصویر میره تو 2-3 تا از بچه‌ها که دارن با هم دیگه حرف میزنن. حمید از صبح آرامش عجیبی داشت و از سخن گفتن سخت امساک می‌کرد.
یهو خمپاره میاد و یکی از اون بچه‌هایی که اونجا داشته حرف میزده جلوی چشم فیلم بردار شهید میشه. تصویر این حمید رو نشون میده که افتاده رو زمین و داره در خودش میپیچه از درد در لحظه شهادت. نریشن متن میگه که حمید قفس تنگ تنش را رها کرد و در معیت ملائکه خدا عرصه آسمان اول را طی کرد و به ملأ اعلی پیوست و ما ماندیم. شما این تصویر و این روایت و این نریشن رو بشین تو خونه ببین چه اتفاقی برات میفته. او رفت اما اسلحه‌اش بر خاک نماند. قبح مرگ میریزه، همه چی برای یک مردن قهرمانانه آماده میشه. خب ما وسط این قصه خودمون رو یافتیم، ما قاسم هایی رو میدیدیم که از این قصه دارن کم. خب چرا ما نباشیم؟ شروع کردم به بابام گفتن که من دوست دارم برم جنگ و بابام استقبال کرد. من تقریبا جز اولین کسایی بودم که از مدرسه خودمون رفتم جبهه. یعنی به سن قانونی برای رفتن نرسیده بود. منم خیلی تلاش کردم برم جبهه که اول اجازه نمیدادن، بعد دست بردم تو شناسنامه‌ام. ما متوسل شدیم به همه کارهایی که بچهای دیگه میکردن. دست میبردن توی فتوکپی شناسنامه، نه تو خود شناسنامه ها. یا مثلا رضایتنامه پدر مادر رو جعل میکردن، خودشون امضا میکردن، یا از هویت‌های برادرای بزرگترشون استفاده میکردن. حتی من برادر کوچیک خودم هم این کارو کرد. اون خیلی کوچیک‌تر بود، 14 سالش بود. اینا به نوعی به بچه‌ها خط داده بودن که تو میتونی این راه غیر قانونی رو اینجوری قانونیش کنی. ما هم ندیده میگیریم. الان میفهمم که سختگیری جدی نبود. یعنی شما کافی بود یک نفر بخواد این کار رو بکنه. به صورت کلی میدونستن، سخت نمیگرفتن، مگر اینکه پدر مادر دخالت میکردن، میرفتن پایگاه بسیج، پایگاه ناحیه میرفتن، منطقه میرفتن و جلوی بچه هاشون رو میگرفتن که اکثرا نمیکردن این کارو. رفتم تو اتوبوسم نشستم که پلیس راه رسیدیم، یه افسر راهنمای رانندگی و اینا بود، اومد بالا تا منو دید منو کشون پایین، گفتی بچه هست کجا دارید میبریدش؟ 2 هفته بعدش دوباره با اعزام بعدی من رفتم زیر صندلی اتوبوس. ظریفم بودم، کوچیک بودم. خب موقع 11 سالم بود، با پدرم رفتم که اومد با خوشحالی هم گفت که با خودم میری، حالا که تو دوست داری بری. خب عکسی دارم که با یه دونه کلاشینکوف توی اون حیاط مدرسه است. یادمه که هر جایی هر کسی من رو میدید ذوق زده میشه، با من عکس یادگاری میگرفتن. حتی چهره‌های معروف، مثلا یه آقای اومد که گفتن این نماینده دفتر خمینیه، با من عکس میگرفتن به عنوان یه سرباز داوطلب کودک و فاجعه بود. الان میگم فاجعه. اون موقع من تشویق میشدم، خیلی حس خوبی داشت. اینا با من عکس میگیرن. من اونی که قهرمان شده بودم مثلا. برادران گروه ارکان برای ماشین بسید. خیلی از ماها یه تصورات هالیوودی نسبت به جنگ داشتیم، دید فانتزی نسبت به جنگ داشتیم. البته خب با عملیات اول این تصورات از بین میرفت. اولین انفجار رو یادمه که شدت صدای انفجار جوری بود که خب هیچ ذهنیتی ازش نداشتم. خب دیگه همون یک بار رو ترسیدم و دیگه نترسیدم.
وقتی که اولین گلوله خمپاره جلوی خودم خورد زمین، من شاید ترس نشستم. یکی از بچه‌های تجریش بود توی گروه ما، اون تو سرش گذاشت زمین، ترکش خورده بود به سرش و همونجا تموم کرد. من اولین باری که شهید دیدم توی جنگ خیلی سنگین بود. تو میدون مین داشتم کار میکردم، یه دفعه دیدم یه پوتینو و نصف پا، یه پوتین بود و نصف پا اونجا بود. خب برای من خیلی وحشتناک بود. ما توی موقعیتی از یک مرزی رد شده بودیم که نباید رد می شدیم و چون رد شده بودیم دیگه بچه نبودیم. وقتی شما یک بار مرگ رو تجربه کردی یا دیدی از نزدیک، بهش نزدیک شدی، بقیه چیزا بچه بازی بود، حتی برای اون بچه‌های مثل من که تو جنگ بودن هممون یک شب بزرگ شده بودیم. دیگه بچه نبودیم، مثلا سنمون بچه بود ولی بچه نبودیم. طیف سنی من کم نبود تو جنگ، ولی نشانی از بچگی هم نبود، نشانی از نوجوانی هم نبود. تو واحد تخریب آدم بزرگم بود که حاج آقا بهش میگفتیم جلوش دولا و راست میشدیم 20 سالش بود. به جرئت میتونم بگم که تو هر عملیاتی بین 60 تا 70% نوجوان بود. حالا 16 15 14 13. من سعید فرجود زمین از 12 ساله. شما مدتی در جبهه هستی؟ 13 ماه. 13 ماه در جبهه ای؟ بله بله. در کدوم جبهه بودی؟ در قوه سلمانیه محمدیه کرخه سومار شوش. چی شد که مدرسه رو ول کردی و اومدی در جبهه؟ اومدم در جبهه شوش با یکی از برادران رزمنده‌مون که از شمال اعزام شدن گفتگو می‌کنیم. شما برای خودتون معرفی کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. البته انواع این از ضد نفرا گوجه هست، واکسی هست، دیگه لغزنده ها، اجاقی، پدالی و از مجتمع نفرات که زیاده اینا. البته بخوایم اسپرین خیلی طول می‌کشه. ببینم چند سالته که اینقدر قشنگ صحبت می‌کنی؟ 14. 60% بچه‌های واحد تخریب زیر 18 سال بودن. چون نیروهایی را هم انتخاب میکرد، مخصوصا مینیابیش و مینگذاریش، افرادی باید باشن که چابک باشن، ظریف، هر چیز ظریفتر باشه بهتر میتونه تو میدون این کار بکنه. و دوم خب خیلی خطرناک بود، یعنی با عقل جو در نمیاد. خب بچه های کم سن و سال زیاد فکر نمیکنن. بچه مثلا 13 ساله هم پیدا میکردیشون، ولی به صورت کلی، به صورت اون اکثریت بچه‌هایی بودن که بین 15 تا 19 سال بودن. جنگ رو دوش این بچه‌ها بود. ایناش فیلمایی که مونده که کاملا نشون میده دیگه. در طول این مدت چیکار می‌کنی در جبهه؟ اما محمد 25 متدارکات همینجور کشیده کرد. با کدوم ارگان اومدی جبهه؟ با ارگان 2 نفره. نه یعنی با کدوم از ارگان‌ها؟ بسیج، سپاه، ارتش؟ از طرف سپاه. از طرف سپاه اعزام شدی؟ خب چی شد که تو سنگر مدرسه رو ول کردی و اومدی در جبهه؟ کلاس چندمی؟ گفتن نیرو می‌خوایم مجددیه بیار، من مجدد بودم اومدم. آهان. یعنی قبلا چون جبهه اومده بودی باز اومدی؟ بله زخمی شدم رفتم خونه، بعدم اومد گفتم مجددیه بیان دوباره اومدم. کجا زخمی شدی؟ دستم. یعنی آدم واقعا از اینکه اینا چقدر جوون بودن خجالت میکشه. بچه بودن همه. من پدرم زنگ زد به من گفت برادرت رفته. من برادرم 14 سالش بیشتر نبود، خب رفته بود آموزش تخریب. پیداش کردم، به فرماندهش گفتم تو میدونی این 14 سالشه؟ سرشو انداخت پایین، گفت من نمیتونم جلوشو بگیرم، این خودش اومده. گفتم این حتی شاید مکلفم نشده باشه. بعد گفتم داداش بلند شو بریم.
هیچی نگفت. بلند شد برداشتم آوردم پیش پدرم، دوباره رفت. بسم الله الرحمن الرحیم. من وحید شریفی اسلامی هزار 14 سال دارم و مدت یه ماه نشده که اومدیم برای جبهه مشغول خدمت. ما الان میخوایم بریم و خرمشهر رو آزاد کنیم و از اونجا بریم طرف قدس و کربلا و نجف. بعد چجوری اومدی؟ اومدنش همین مدرسه رو فعلا بفرم تا سال دیگه انشاءالله بخونم و قبول کنم. اینکه حکومت نمیدونست که بچه ها تو جنگن یک دروغه، اصلا خنده داره، اصلا بزرگن و خنده داره، مضحکه. نه تنها میدونست که دامن میزد. جالب اینجا بود که از اون ور برای اعزام به جبهه میگفتن آقا زیر 18 سال شما نمیتونی بیای، اما راهشو یادت میدادن. بعد که میومدی تو جبهه دوربین میومد اونجا بچهای زیر 15 سال بیان باشون مصاحبه کن. گزارشگری که میومد میخواست اونجا گزارش بگیره، قبلش و هم داشت دیکته میکرد واسه بچه که تو اینو بگو اونو بگو. بچه رو متقاعد میکردن که تو اینجوری صحبت بکنی جامعه بهتر میپذیرد و نیروهای دیگه میان و ما میریم تا کربلا. به فرمان امام خمینی میرویم تا کربلا. هدفمون این است که کربلا بریم و این مردمی قضیه استعمار. جنگ ما یه جنگی بود که بر اساس امواج انسانی بود. میزان مشارکت مردمی با فرسایشی شدن و طولانی شدن جنگ کم و کمتر میشد دیگه و نهایتا این به جایی میرسید که کفگیر میخوره به ته دیگه. خب دیگه نیست، ولی باز هم همون نسل بچه ها دارن میرن به خاطر اینکه جایگزین نداره. با چی میخواید جایگزینشون کنید؟ کیو میخواید جایگزین کنید؟ یکی از دوستانی که دستن در کار این قضیه اعزام و اینا بود، خودش شخصا به من گفت ما الان در حال حاضر چیزی حدود 120,000 تا دانش آموز توی اون مقطع فقط توی جنگ داریم. محمد بگو چند سال داری؟ 12 سال. الان فکر میکنی که پدر مادرت راضی هستن اومدی به جبهه؟ الان تو جبهه هستی چی کار میکنی؟ میجنگیم با کفر بچه‌ها که تعریف میکردن میگفتن که تو توی عملیات گذشته که رفتیم برای آزادسازی خرمشهر یه کارایی هم کردی. میتونی خودت تعریف کنی چی بوده کارا؟ خاطری که از این امدادهای غیبی دارم این است که موقعی که ما می‌خواستیم این عملیات را کنیم، خداوند وقتی باش قطع شدیم بلند داد میزد یا زهرا تا قرارگاه امیرالمومنین صداش میرفت. ولی عراقیای مزدور این کافرها گوشاشون کرد نمیشیدن. دو سه بار بود که می‌خواستم به جبهه بیایم ولی پدر مادرم رضایت نمی‌داد. پیامم به بچه‌ها توی شهر اینه که در سنگرهای خودشون بیا مهدی بیا نوبت به ما رسیده، این قنچه های بربر از کربلا رسیده. خسته نباشی کوچولو. چند سالته؟ من 8 سالم. کلاس چندم هستی؟ دوم. برای چی اومدی جبهه؟ اومدم این سرودا رو برای نظمنده بخونم. اینجا کجا؟ اینجا منطقه سیه. خط چندمه؟ خط اول. فاصله ما با عراقی چند متره؟ 200 متر. خب برای چی می‌جنگی؟ خاطر خدا. چند روزه توی جبهه هستی؟ 19 ماه. ناراحت نیستند؟ خیر. هر چی دلت می‌خواد واسه ما. دیگه چی؟ هر چی دلت می‌خواد. چی؟ سلامتی امام دیگه چی؟ با سلام. جنگ چرا شروع شد؟ جنگ چرا؟ شروع شد دیگه. اومدن تو. کی تموم میشه؟ انشالله تا فردا پس فردا جنگ تموم میشه. برای ما بگو که شما چند سالته؟ 13. چطور شد که اومدی جبهه؟ سلام، ما اینطور شد که نمیذاشتن بیاییم، رفتیم از آقای خامنه‌ای نامه گرفتیم اومدیم تا دشمنانمون را از خودمون بیرون بکنیم و تا در تمام جهان پرچم اسلام را برقرار کنیم. شما الان که عازم خطوط مقدم جبهه هستی چه احساسی داری و به چی فکر میکنی؟
حالا این فکر میکنیم که به اون زودی اون تقریبا امشب انشاءالله راه کربلا را باز میکنیم و بعدم فردا انشاءالله میریم کربلا. امت شهید پرور ایران، رزمندگان غیور و شجاع ما رو در پشت جبهه ها الان میبینید. همه آمادن تا انشاءالله به پیش روند و سرزمین اسلامی عراق رو از جور حاکمان بعثی آزاد کنن. کسی که میخواد بجنگه به صورت حرفه‌ای آموزش میبینه و به صورت حرفه‌ای یه سری مهارت‌ها رو کسب میکنه. توی دوره‌های آموزشی سپاه به خاطر اینکه احتیاج داشتن این نیروها سریع اعزام بشن، دوره‌ها کوتاه‌تر میشد. بنابراین بچه‌هایی که میومدن از نظر آموزشی نزدیک به صفر بودن. اگر گردان در حالت رزم بود واقعا اینا مشکل پیدا میکردن توی جنگ. اگر کسی پیشرفتی کرده بود صرفاً به خاطر این بود که زنده مونده بود و تجربیات بیشتری کسب کرده بود. من آموزش نظامی ندیدم. چیزی که تو جنگ یاد گرفتم همه رو تو جنگ یاد گرفتم. تیراندازی رو تو جنگ یاد گرفتم. هر نیرویی که میخواست بیاد جبهه 15 روز آموزش میدید. مختصر بود. ما تخریب چیا دوباره توی منطقه یه 15 روز آموزش دیدیم و رفتیم تو میدون مین که مین رو بشناسیم. فقط این مین والمره اینجوری خونسا میشه، حالا مینای ضد نفر اینجوریه، اون همین. احساس کردم چقدر مثلا آموزش ما برای یه همچین چیزایی کمه. وقتی از پادگان میای بیرون، وقتی اولین عملیاتون میری تازه میفهمی هیچ بلد نیستی. من اولین عملیاتی که شرکت کردم بیت المقدس بود، آزادسازی خرمشهر. به عنوان امدادگر وارد گردان مهندسی نجف آباد شدم و اولشون عملیات کربلای 5 بود در شلمچه. من اولین باری که رفتم جبهه عملیات مسلم ابن عقیل فرستادن ما رو جنوب. تو یکی از عملیات‌های سوم چهارمی که ما رفتیم خط رو تحویل بگیریم از گردانی که عملیات کرده بود، داشتن مجروح‌ها و شهداشون رو برمیگردوندن. یه برانکاردی رو گذاشتن زمین که این رو با پتو پوشونده بودن. پتو رو که از بالا زدم صورتش رو ببینم سری وجود نداشت. ترکش خیلی تمیز از بالای گردنش رو زده بود. خب تمام اون زیبایی گردنش، سفیدی گردن همش مونده بود. بعد من نشسته بودم بالای سر این، خیره شده بودم به این که مثلا این بچه مادر نداره، خواهر نداره. اونا رو اینو تو همچین حالتی ببینن چه احساسی میشدن. یه دوست خیلی خوبی داشتم تو مدرسه، درسش هم خیلی خوب بود، با هم خیلی جفت و جور بودیم و خیلی دوست داشت بیاد جنگ. خانواده‌اش از اونایی بودن که برعکس خانواده من خیلی مخالف جنگ بودن. یه بار دیگه خیلی به قول معروف گیر داد که رضا من میخوام بیام. گفتم خب من که نمیتونم کار بکنم، نهایتش اینه که تو برو دفتر فلانی مثلا همونجا
این کارو بکن اینجا بکن. گفت آخه معرف میخواد. گفتم خب باشه. اونجا گفت معرف کیه؟ بگو من. بعدم با هم رفتیم. یه شب رفت تو خط و برنگشت. گلوله مستقیم هم خورد و هم برگشتم اومدم نجف آباد. بعد روزی بود که توی قبرستون قرار بود که خاکش بکنن و ما رفتیم بالا سرش. تابوتو باز کردن که مثلا خانواده‌اش ببینن و خداحافظی کنن. خانواده‌اش زجه می‌زدن و به من فحش می‌دادن. من می‌خواستم منو بیرون کنن و بیرون کردن. این حکایت اون نسل. من خیلی از دوستامو خودم با دست خودم تو قبر گذاشتم. خیلی از دوستای خودم جنازه هاشون رو جمع کردم. خیلی از دوستای خودم رو خودم بدنشون رو زخمیشون رو کشیدم و آوردم. اونا هم برای من کردن. برادر کوچیکم 15 سالش بود. تو عملیات خیبر جلو هم پل طلایی شهید شد. پدرم 1 سال بعدش سکته کرد، فوت کرد. نتونست تحمل کنه. بعد از 12 سال چند تا تیکه استخون رو با یه پیشونی بند لا اله الا الله و پلاکش آوردن و مادرم شعر قشنگی گفت. گفت صادق از دشت جنون بی دست و بی پا آمدی، سر در آغوش ملک با قامتی تا آمدی، رقص گرد استخوانت زیر آن احرام عشق پر ز آه و ناله بود، اما شکیبا آمدی. توی عملیات کربلای 5 ما وقتی از ماشینا پیاده شدیم ماشینا رو زدن. یکی از بچه‌هایی که با ما بود اون زخمی شد، خیلی زخمی، بد زخمی شد. خیلی سعی کردیم جلوی خونریزیش بگیریم، نشد. فقط تو لحظه آخرش من دستم رو سینه‌اش بود، چشماشو باز کرد، گفتش که فکر می‌کنی ما دینمون رو ادا کردیم. بعد چشماشو بست، تموم شد. بعد من چشماشو بوسیدم، گفتم ادا کردیم. فضای جنگ مغلوبه شده بود از نظر ذهنی، ولی به ما وعده یک عملیات بزرگ رو داده بودن. وقتش رسید و همه منطقه شلمچه یادمه که نیرو میرفت، همه مستقر شدن فلان. بعد همه انرژی گرفتن که خب پس بالاخره قراره بعد این همه خبرهای بد و اینا یه اتفاق بزرگی بیفته. ساعتی بعد، 2 ساعتی بعد یادم نیست، برعکس شد. همه برگردید، دارن میان. من پشت یک تویوتایی بودم که گازشو گرفته بود بره. یکی از بچه‌ها رو که میشناختمشم از دور داشت میدوید خودشو برسونه. داشتم نگاه میکردم که خودشو به ماشین میرسونه یا به ماشین دیگه میرسونه. یه لحظه دیدم 2 تا پا فقط داره میاد. یعنی اصلا متوجه من اصلا متوجه نشدم گلوله تانک بهش خورد.
یعنی در کسری از ثانیه فقط دیدم 2 تا پا چند قدم و فرداش رو قدم افتاد و نمیدونم به خانواده‌اش چی گفتن که چرا این 2 تا پا فقط، بقیه‌اش کجاست؟ Tief einatmen und mit Schwung. Nochmal tief einatmen und mit Zack. Noch einmal tief einatmen. Jetzt mal tief einatmen und mit Schwung. Und jetzt mal tief Luft holen. Mal tiefer. Einmal nochmal umdrehen, bitte. من چندین بار مجروح شدم. من یه بار توی خرمشهر بود که تیر خورد تو پام. دومین باری که مجروح شدم توی هویزه میدون مین جمع میکردیم که مینه ضد تانکی که منفجر شد، موج انفجارش منو پرت کرد. خدمت شما عرض شود که توی خیبر من شیمیایی شدم. بالفجر مقدمات ترکش خورد تو سرم که هنوز اینجا یه تیکه ترکش بدجاست، شون پلو مخشست، نمیشه درش آورد. تو رمضان دوباره مجروحیتم خیلی سنگین بود. من 2 بار مجروح شدم. یه بار کربلای 5 ترکش خورد توی صورتم، نصف صورتم حسش از کار افتاده بود، فلجی موضعی داشتم. سری دوم یه خمپاره خورد کنار خود من، صورتم، سرم، دستم، سینم، پام، همه جا. از سر تا پای من پانسمان بود اصلا. یعنی همین الان حدود 25 تا ترکش از اون خمپاره تو بدن من هست. من زخمی زیاد شدم. توی عملیات فاو سمت راست بدنم کاملا مجروح شد. پام از زانو واز شده بود. ما رو من 11 ساعت اینجور که خودشون میگن تو اتاق عمل بودم. بعد وقتی که بیدار شدم تا اینجا تو گچ بودم، تمام بدنم تو گچ بود، چون هم استخونام شکسته بود، همین دستم زخمی شده، هم پام. و با توجه به نظر تمامی کارشناسان سیاسی و نظامی سطح بالای کشور
که من به تعهد و دلسوزی و صداقت آنان اعتماد دارم با قبول قطعنامه و آتش‌بس موافقت نمودم و در مقطع کنونی آن را به مصلحت انقلاب و نظام می‌دانم. زمانی که قطعنامه اعلام شد که پذیرفته خمینی، ما در پادگان انبیاء شوشتر بودیم. وقتی که بلنگو پخش کرد کل این محوطه پادگان صدای گریه می اومد. گریه‌ای که خب که چی؟ پس چی؟ چی شد؟ این جنگ اگر حتی 20 سال هم طول بکشد ما فلانیم، پس چی شد؟ نمیدونم راه قدس از کربلا میگذرد، چی شد؟ پس اینا چی شد؟ در آینده ممکن است افرادی آگاهانه یا از روی ناآگاهی در میان مردم این مسئله را مطرح نمایند که ثمره خونها و شهادتها و ایثارها چه شد؟ اینها یقیناً از عوالم غیب و از فلسفه شهادت بیخبرند. ما اون روز تو منطقه خرمشهر بودیم. رفتم زنگ زدم که بگم همه چیز اوکیه، من خوبم و اینها. مادرم در اومد گفتش بابا جنگ تموم شد، چه نمیایی؟ وایسادی اونجا جارو بزنی؟ خوشا به حال آنان که با شهادت رفتند، خوشا به حال آنان که در این قافله نور جان و سر باختند، خوشا به حال آنهایی که این گوهرها را در دامن خود پروراندند. خداوندا این دفتر و کتاب شهادت را همچنان به روی مشتاقان باز و ما را هم از وصول به آن محروم مکن. خوشا به حال جانبازان و اسرا و مفقودین و خانواده‌های معظم شهدا و بدا به حال من که هنوز ماندم و جام زهرآلود قبول قطعنامه را سر کشیدم. وقتی که جنگ تموم شد باختران بودم کرمانشاه. وقتی که بلنگ و قطعنامه رو خوند، من حتی بدون اینکه تصفیه بکنم ساکم رو برداشتم اومدم. احساس کردم یه فصل خیلی طولانی از یه بخش زندگی من بسته شد. جنگ تمام شده، حالا ما اومدیم، قطار زندگی داره حرکت میکنه و تو توی این ایستگاه داری همینجوری نگاه میکنی و هر چی نگاه میکنی میبینی که هیچ واگنی نیست که تو سوارش بشی. صندلی تو کدومه؟ واگنت کدومه؟ اصلا قطارت کدومه؟ دوستانم که باشون هم کلاسی بودم که خب الان دارن آماده میشن چیز بکنن، مثلا یه سال دیگه هم درس بخونن، 2 سال دیگه مثلا برن کنکور بدن، برن مثلا اون بره دکتر بشه، اون بره مهندس بشه، فلان بشه. زندگی برای اونها ادامه داشت، برای ما متوقف شد. خیلی از بچه‌ها نتونستن خودشون رو با دوره بعد از جنگ تطبیق بدن. نظام هم هیچ برنامه‌ای برای مرمت روحی اینا نداشت. یعنی اینا عملاً توی جامعه خیلی هاشون رها شدن. خیلی هاشون تو غربت و تنهایی و بدون هیچ مراقبتی از این دنیا رفتن. خیلی ها خانواده هاشون از هم پاچیده شد. حتی بچه‌های رزمنده‌ای که اومدن سالم برگشتن از نظر جسمی، ولی از نظر روحی ضربه های زیادی خوردن، دچار استرس شدن، دچار بیخوابی شدن، افسردگی شدن. خیلی کارشون به خودکشی کشید. یعنی به قول باز هم یکی از این دوستان که من باهاش صحبت می‌کردم گفت ما اینجا هممون فقط تو صف این هستیم که یکی بریم.
اینجا برای ما زندگی متصور نیست. ما فقط اینجاییم که بریم. سی و 7 سال میگذره از اون روزا و من هنوز با لحظه اون لحظات درگیرم. 37 سال زندگی من بالا پایین شده، از اینجا به اونجا، از این موقعیت به اون موقعیت، همش تحت تاثیر اون چیزی که در نوجوانی گذروندم و نباید میگذروندم. نه تنها روی من اثر گذاشته، قطعا روی زندگی بچه‌م هم اثر گذاشته، روی زندگی همسرم هم اثر گذاشته، دور و بریام هم همینطور. سی و 7 سال داره از من میگذره. هنوز بسیاری از شبها من این صحنه ها رو میبینم و فریاد میزنم، میپرم بالا که بنام کنم سرفه کردم. احساسی ندارم، تمامش از بین رفته توی جنگ. بلند شدم رفتم کوههای آلپ، نشستم. یه وقت به خودم اومدم که نشستم دارم زار دارم گریه میکنم. منطقه عملیاتی ولفجر 1 تو ذهنم اومد، اون گلایی که دیدم یادم اومد، تو ایام عیدم بود، بچه‌ها شهید شده بودن. یعنی از هر کنار آب میرم، جزیره مجنون یا اینکه فاو تو ذهنم میاد. خود من شاید نتونم بیشتر از 2 ساعت در شب بخوابم. خواب به معنای چیزی که دیگران تجربهش رو دارن، من اون تجربه رو خیلی وقت دیگه ندارم. من چشمم رو میبندم، هزاران چیز جلوی چشمم هست و مهمترین چیزاش هم همون بخش چیزاییه که اونجا اتفاق افتاده. دوستان، من باور کن همیشه خواب دوستان رو میبینم، همیشه. من تنها یادگاری که از زمان جنگ دارم 2 تا چیزه. یکی اون ترکشی که توی صورتم بود که دکتری که در آورد لطف کرده بود و اینو از گردن من آویزون کرده بود به عنوان یادگاری، و در کنارش یه پلاک. اینا رو همیشه توی قوطی نگه داشتم در تمام این 30-40 سال و هیچ وقت نتونستم رضایت بدم که این پلاک رو از گردنم آویزون کنم تا حدود 1 سال پیش که من به طور خیلی متمرکز با یه تراپیست صحبت کردم در مورد موضوع جنگ و خیلی روزهای تلخی گذشت. بالاخره تونستم بپذیرم که میتونم این رو از خودم آویزون کنم و باهاش کنار بیام که این بخشی از زندگی من آدمیم که تو بچگی رفتم جنگ. چه حالا منو بردن جنگ، چه باعث شدن من برم جنگ، چه حالا که جلوی من رو نگرفتن که نرم جنگ. به هر حال من رفتم جنگ و این چیزیه که من باید بپذیرمش و پذیرفتنش یعنی این که قبول کنم که زندگی عادی نداشتم و هنوز هم ندارم و نخواهم هم داشت. یه بخشی که توی وجود ما موند، خب میگه سعدی به روزگاران مهری نشسته بر دل، میگه بیرون نمیتوان کرد الا به روزگاران. من میگم بیرون نمیتوان کرد حتی به روزگاران، یعنی اونجاست. جنگ ایران و عراق پس از 8 سال در 1367 پایان یافت. این جنگ نهایتاً هیچ تغییری در مرزهای 2 کشور به وجود نیاورد و دستاوردی برای هیچ کدام از طرفین نداشت. طبق آمار رسمی جمهوری اسلامی ایران
تعداد کشته شدگان 200,000 نفر تخمین زده شد که بیش از 1/4 آن نوجوان و دانش آموز بودند. اما برخی منابع مستقل این آمار را بسیار بیشتر تخمین زدند. وظیفه در این گردان تخریب چیه؟ انواع این از ضد نفرا خاطره که از این امدادهای غیبی دارم این است وقتی که باش قد شدیم بلند داد میزد 11 را تا قرار 2-3 بار بود که می‌خواستم به جبهه بیام ولی پیام به بچه‌های توی شهر اینه که ما اینطور شد که نمیذاشتن بیاییم. رفتیم از آقای خامنه‌ای نامه گرفتیم اومدیم تا دشمنانمان را از خودمان بیرون